ما با سپارش روزنامه آواز تاجیک در مکتب یکی از بهترین و اولین نوعی سمرقند مکتب رقم 43 آمده که واقع در گذر قرغان می باشد. من مصاحبه من جانشین دیرکتور اوید با کارهای تعلیم تربیه جیره‌بایی را هستم. معلومه اولا فرارسی ایده هستیم با نوروز عالم و شما تبریک بگیم. مکتب 2001 سال تشکیل شدگی. این بینای نو 2021 سال ساختیم. و همین سبب چی که من مکتب شما در داخل شدن به مکتب عالی در نوعیه سمرقند یکم جا سببش چی؟ سببش همین معلمه همشون صنفایی و یا که بیتروچی صنفامو که کار میکنن خط کننده که کار میکنن معلمه احد و توجیک تلیبای میکردگی زبان توجیکی و معلمه همو بچه همو که کار میکنن از سبب همین ناس کار میکنن و کسبشون رو دوست میدارن. اینک باز میبینیم معلمه برای میبینیم مکتب های هیچ کاره. ما در کتابخانه مکتب و خیلی خوشحال هستیم که در اینجا بسیار ادبیات ها رو می‌بینیم. البته در این کاری خیر نیک زحمت مدیره آن میباشند که حاضر آن کس درباره مکتب، درباره کامیابی ها، درباره کتابخوان شدن مکتب ها چیزی گفتن. معلومه در مکتب ما بسیار کتاب های بدی ادبیات ها میباشد. در اینجا 650 نفر خواننده ها میخوانند. 640 نفرشون اعضا شدگی کتابخانه با سالی خود معلمه هم 50 نفر معلمه هستن همشون در کتابخانه اعضا شدگی مسابقه ها میگذارند، در آزمون ها میگذارند، رغبت میکنه حالی پوشان. سالی من شما لو گفتید که در اینجا بخشیده و زادروزی مثلا بزرگا، ادیبان، شاعران تدبیرها تدبیرهای کتاب تقدیماتی میگذارند. همین نزدیک به شب گذراندیم بختیاری جمعه کتابشون کتابی ماشکچی رو سالی درباره وی گذرانده دیگه کتا شوندم علیشیر نوایی بابور باز که صدریدین محمد بابور و دیگرها گذرانده است. من امروز هم زلفیه خانم با کتاب تقدیماتی میگذارم. رحمت یک کنم تشکر.